سلام به همگی دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. اینجا کانال ایران باک شو هستش. خوش اومدید به کانال خودتون. امروز میخوام از یکی از خیابون‌های پرجنب و جوش و زنده و سرحال تهران براتون ویدیو بگیرم. اینجا خیابون 15 خرداد هستش. خیابون 15 خرداد تقریبا در مرکز تهران واقع شده و ضلع شمالی بازار تهران هستش، یعنی تقریبا میشه جزء بازار حساب میشه. این خیابان قبل از انقلاب به اسم بوزرج مهدی معروف بوده و جزء خیابان قدیمی هستش. بخش‌هایی از این خیابون تبدیل به پیاده‌رو شده، یعنی خودروهای سواری رو اجازه نمیدن بیاد و شما تو بعضی روزا میتونید کالسکه توش ببینید. الان برای راحتی رفت آمد مردم از ون‌های برقی الکتریکی استفاده میکنن. شما میتونید بلیط تهیه کنی و ابتدا تا انتهای خیابان رو سوار این ون‌ها بشید. در اطراف این خیابان 15 خرداد بناهای تاریخی و جای دیدنی زیادی داره، مثل کاخ گلستان، ساختمان رادیو تهران، ساختمان قدیمی بانک ملی، ساختمان قدیمی کاخ دادگستری، بازار رضا، بازار کلاب و ساختمان مهم و تاریخی دیدنی. در حال حاضر خیابون سنگفرش شده و به صورت پیاده رو هستش، یعنی شما میتونید خیلی بدون دغدغه و ترس از تصادف با خودرو از اینجا استفاده کنید. این خیابون از خیابون وحدت اسلامی شروع میشه، پس از عبور از چهارراه گلوبند خیابون ناصرخورد و کاملا تا خیابون ری ادامه داره. برای شما اگه میخواید بیاید خیابون 15 خرداد خیلی راحت میتونید مترو استفاده کنید. خط یک مترو سوار شید، ایستگاه 15 خرداد پیاده شید و خیلی راحت اینجا قدم بزنید و استفاده کنید. من امروز که اومدم خیابون 15 خرداد بیشتر به خاطر تصویر کردن این دستفروش‌ها و حال هوایی که اینا اینجا ایجاد میکنن خیلی جالب و دوست داشتنیه. با من همراه باشید و اگر نظری دارید، انتقادی دارید، اگر مکان خاصی مد نظرتون هست که من برم برای شما ویدیو بگیرم، لطفاً برای من کامنت بذارید. ممنون.
geç geldim ha. Niye şehir ya tarafı? چش بیا بیستی تا میخوایی برای شما میذارم بیستی اگر ببینی چه وضعیتی دارم هستم الان اگر ببینی چه بابا میگم چی؟ دکمه فقط بگیرم سارا اینجاست دیگه فروش دیگه دخل شد شدم این خوبه نکن بشی بگی ای بی بیا دیدم
Very bien.